به روح بلندش پدر بزرگوارش حضرت موسی بن جعفر و آباء طاهرینش و همه ائمه و انبیا ما امروز درود و سلام میفرستیم. خب امروز ما شاهد یک افتتاح بسیار مهم بودیم. مردم عزیز ما شاهدند در شرایطی که میخواستن ما رو تحریم کنند، در شرایطی که میخواستن ایران رو منزوی کنند، در شرایطی که با تصور خام خودشون میخواستن ما رو نسبت به آینده کشورمون مایوس کنند. ما در یک هفته امروز شاهد افتتاح 3 طرحی هستیم که ارزش اون 30,000 میلیارد تومانه و این برای اون افرادی که علیه ملت ایران در این مدت طراحی‌های شوم کردند باور کردنی نیست که ما در یک روز در ایران 30,000 میلیارد تومان طرح و پروژه مهم رو به افتتاح برسانیم. این طرح‌های ما یک رقمی حدود 1000 میلیارد دلار اعتبار هزینه شده برای این طرح‌ها و طرح‌های بسیار با اهمیتی برای ما هست، مخصوصا طرح اوره که طرح اول بود و آمونیاک عمدتاً صادراتی هست، چون در داخل ما داریم امکاناتی که تأمین بکنه نیاز ما رو. بنابراین هم جهش صادرات و هم جهش تولیده و در طرح فراورش 50,000 بشکه‌ای در روز برای ما اهمیت داشت، برای اینکه با این مدل فراورش اولین باری است که ما در این صنعت در واقع قدم گذاشتیم و خب کار رو برای ما بسیار سهل کرده و آسان کرده. و مسئله مخازن بسیار برای ما مهمه. البته ما